استخدام شدم اینجا قرار شد که غرب شناسی به عهده من باشه. ما با افرادی که در اینجا بودن و من آشنا بودم یا نبودم باشون، بعضیشون از غرب میشناختم بعضیشون نمیشناختم، من فکر کردم ما دور هم جمع بشیم اگر غرب شناسی میخواییم بکنیم، یه قسمت اصلی غرب دانشگاهاش مطالعه بکنیم، ببینیم مثلا این دانشگاه ها چه نقشی در غرب داشتن و چقدر مؤثر بودن در پیشرفت غرب، یا چه مضراتی داشتن و چقدر چه تحولاتی داشتن. کتاب بیشتر تاریخی است و در این حال کتاب به نظر من فوق‌العاده است، اونم مقدمش که اصلا در 10 صفحه متن است که واقعا خوندن داره اون مقدمه. من خیلی روحیم مثل حالا تاریک نبود، خیلی روشن این بود و خیلی برای دانشگاه ها ارزش، الان هم ارزش قائلم، ولی وظیفه‌شون رو عمیق‌تر تصور میکردم و تصور میکردم اون وظیفه اصلی فرهنگی یه مملکت دست دانشگاهش. علتش هم روشنه، برای اینکه فلسفه دانشگاهی، شما رمان میتونید دانشگاه نباشید و رمانای خوبی بنویسید، شاعر درجه یک باشید بدون اینکه با دانشگاه کاری داشته باشید، ولی سنت فلسفی تا حدود دانشگاهی، یعنی فقط در دانشگاه هست، در کلاس ها هست که فلسفه میتونه درخشان بشه، جدی تلقی بشه و فقط محاوره رستوران ها و کافه ها نباشه که تو کافه بشینید راجع به فلسفه صحبت کنید. اونجا دیگه گچ و تخته باید جلوتون باشه، دونه دونه این مفاهیم رو شرح بدید، تنظیم بکنید، نظام های فکری رو بیان کنید. فلسفه آموختنی است، نه هیچ اینطوری نیست که بگیم خب هر کسی یه فکری داره. حالا یه مثال خیلی ساده، مثلا شما وقتی که دکارت میخونید، قبل از همه چیز یک روش دکارتی یاد میگیرید، این روش دکارتی با نظام منطقی ارسطویی فرق داره. شما کاربرد ریاضی رو در تفکرات می‌بینید، در ریاضیات، در دستگاه‌های فکری ارسطو کاربردی نداره و معمولاً اگر نگاه کنید در استدلال‌ها رابطه اندراجی. حالا یه مثال می‌زنم، سقراط انسان فانی است، این یه استدلال، ببخشید انسان فانی است، سقراط انسان است، پس سقراط فانی است. خب این سقراط فانی است در همون مقدمه گفته شده، وقتی گفتید انسان فانی است چیزی را کشف نمی کنه، فقط تأیید میکنه. اما در یک قضیه هندسه نتیجه در مقدمه مندرج نیست، شما چیز تازه کسیم. یکی از فرقای اصلی فلسفه با رشته های ذوقی، نمیگم رشته های سرم ریاضی و یا علوم طبیعت، فیزیک، شیمی و غیره، در رشته های ذوقی یکی از با دیگر علوم انسانی هم اگر بسنجیم، یک فرق عمدش اینه که دانشگاهیست. همین موجب شده که برای من دانشگاه
کلا نمیگم از یک دانشگاهی به خصوص طرفداری نمی کنم، ولی دانشگاه یک جاییست که برای پیشرفت به اونجا میشه امیدوار بود. میفهمید ارزم رو؟ خیلی خوب. چون اصلا محلش اونجاست، حوزه است. حالا در غرب اگر تاریخ دانشگاه ها رو مطالعه بکنیم، شروعش از زمان شارلمان. شارلمان یک در شهر اکسلاشاپل بوده، در الان میشه آلمان میشه، ولی شارلمان اولین در واقع نمیخوام بگم در مقابل پاپ قرار میگیره، پاپ که سرکرده کل بود، ولی شارلمان اولین پدر سیاسی اروپاست. اروپا یعنی از اون چیزی که شارلمان کرد، وحدت بخشیده به اقوام اون دوره خودش. این در این وحدت بخشی با اینکه خودش خیلی باسواد نبوده و اطلاعات زیادی هم نداشته، فهمیده که بهترین راه برای این وحدت بخشی و پیشرفت تحول دادن به اطلاعات، به مدارس. مدارس رو اولین بار شارلمان در دنیا رایج کرد. یک استاد انگلیسی به اسم آلکوین از یورکشایر میارن به اکسلاشاپل که این مدارس رو اداره بکنه. این آلکوین هم اولین استاد اروپا است. اگر شارلمان اولین امپراتور اروپا، این هم اولین استاد اروپا است. فیلسوف بزرگی نیست، دانشمند چنان استثنایی نیست، ولی مدیر درجه یک، مدرس درجه یک به لحاظ تنظیم کردن کلاس ها و برنامه ریزی کردن کلاس ها. این متوجه میشه که برای استحکام بخشی به فرهنگ غربی همینطور هست و حتی شکل دادن به مسیحیت، شما در سه تا درس ابتدایی باید یاد بدید به جوانات: دستور زبان، جدل و خطاب. جدل همون منطقه، خطاب هم که ریتوریک هاست، درست حرف زدن، درست نوشتن. اما این ناکافی. به جز اینه میگه سه درس اول، چهار درس بعدی هست. چهار درس بعدی حسابه، هندسه هست، هیئت موسیقی است. این هنرهای هفتگانه بهش گفته میشه. اینو میخوان یاد بگیرن. هر کس که در اون کشورهایی که یعنی شاید باسوادها انگشت شمارن، مثلا باسوادی وجود نداره، قبایل نیمه وحشی هستن، مثل ها رو بس نمی کنن، مثل اون چیزایی که در آلمان بوده، ویزیگوت و استروگوت و نمیشه چیچی، اونا هفتش تا قبیله است. اگر بخواهید اینا یک تجمعی داشته باشن، یک وحدتی پیدا کنن، باید اینا معلم تربیت بکنن. این درس ها معلم تربیت میکنه و یک زبان مشترک با اینا میده که زبان لاتینیه، یونانی هم نیست، همون لاتینیه. یعنی اروپایی است که بعد از تابعه پاپه، ولی به این صورت درمیه. این مدارس موجب میشه که اسکولاستیک به وجود بیاد. اسکولا به زبان لاتینی یعنی فراغت، اسکولاستیک یعنی اهل فراغت. خب یعنی چی؟ یعنی افرادی که به خودشون فراغت میدن که زندگیشون رو برای تحصیل بگذارن، یعنی از ظواهر زندگی میگذارن. اینا در صومعه های جمع میشن و به حد اقل میخوان اکتفا کنن، برای اینکه خودشون رو در خدمت
در رایج کردن علوم بین هنرهای افغانه بگذار. این شروع شروع میشه. اینا دانشگاه نیستن، اینا مدرسه. از مدارس خیلی مهم یک شمه اینا هست که البته بعدن بعد از آلکوین، اولی آلکوین، بعد از انگلیسی است. آلکوین انگلیسیه، شامل من حالا فرانکه، یعنی فرانسوی جرمن. حالا خوب دقت کنید، ولی بعد این مدارس در قرن دوازدهم، در دوازدهم میلادی خیلی رواج پیدا. هر جایی یک مدرسه ایجاد میشه، هر جایی چه انگلستان باشه، چه فرانسه باشه، چه جاهای دیگر باشه، این مدارس تعدادشون زیاده و تا آخر قرن دوازدهم کم کم رشته اداره مرکزی این از دست میره. یعنی هر مدرسه مثل که مستقل میشه و گاهی ساز جداگانه رو میزن. یعنی یک پاچیدگی شروع میشه که نمیشه اینا رو جمع جور کرد. اولین دانشگاه ها برای جمع جور کردن همین مدارس، اون وقت بدعت ها به وجود میاد، بدعت های کاتار به وجود میاد. کاتار یعنی اهل تطهیر، اینا معنوی مسلک، کاتار های اروپایی معنوی مسلک. مشابه اون در اروپای شرقی هست، در یوگسلاوی که بهش میگن بوگومیرا، مشابه اونها در اسپانیا هست، در خود فرانسه هست، البیجوا یعنی سفید جامگان، البی یعنی سفید، سفید جامگان. اینا مخالف پاپ هم و فکر میکنن که پاپ واقعی نیست، این مسیحیت نیست، مسیحیت در دستگاه پاپ مرده. همون داستان دستویسکیس که گفت، یعنی کشیشا به مسیح گفتم برو دیگه، با تو کاری نده، یه همچه چیزی. و این جنگ های میشه در اروپا. این کاتار ها که در یه جایی به اسم مونپنستر در فرانسه، اینا رو که در یه قلعه زندگی میکردن مثل اسماعیلیه در الحمود، همین که این داستان هست، اینا رو با چه حکومت، با چه خشونتی از بین میبرن، میریزن قلعه ها رو، صومعه هایی که اونجا بودن، به اسم اینکه اینا کافرن اینا رو از بین میبرن، حتی آدم سوزی هست و غیره. خیلی فاجعه برانگیزه. مجبور میشه عالم اروپایی، مجبور میشه که دانشگاه ها رو بنیان گذاری کنن. لغت یونیورسیتاس که یونیورسیته از اون گرفته شد، لاتینش یونیورسیتاس یعنی صنف، فقط اتحادیه، اتحادیه استادان و دانشجویان. دانشگاه به این معناست، یعنی یه جایی رو رسمی بنیان گذاری میکنه، برنامه معین، نمیشه که از این برنامه تخطی بکنید. و این برنامه در روم تعیین میشه و همه مطالب و استادا و درسا، همه چی از روم تعیین میشه و روم نخواد شما هیچ کار نمیتونید بکنید. این دانشگاه ها. یعنی اگر ما تصور کنیم که در ابتدا دانشگاه ها برای بس دادن آزادیه علم بوده یا دانش بوده، سخت اشتباه میکنه. بیشتر اون مدارس بودن که اینجوری بوده. دانشگاه هم ضبط میکنه اینا. دو تا مهمترین دانشگاه های اروپا، دو تا هست، یکی در فرانسه هست، یکی در انگلستان. در انگلستان اکسفورد، در فرانسه همون که منم درس خوندم سوربن. البته اسم سوربن بعدن گذاشته شده، اون موقع فقط یونیورسیتاس میگفت.
دانشجویان در سخت‌ترین شرایط زندگی می‌کنند. هستش که کتاب هست از بین موضوع که من در کتابم اینا رو شرح دادم. کتاب هست که اینا روی چیز می‌خوابیدن، روی کاه می‌خوابیدن، به نوبت در صومعه، به نوبت زندم شب یکی باید پا می‌شد، مثلا چراغ نزدیک صبح روشن می‌کرد یا خاموش می‌کرد، یعنی یه برنامه ریزی اعتکاف جمعی اینا با هم بودن، همه صومعه هست، صومعه نشینی. یعنی درساشون هم چهار تا رشته بوده، رشته چیز عمومی به اصطلاح بهش بردن هنرها، عمومی رو هنر بود، هنر به معنای رشته هایی که اونجا بوده، رشته حقوق، رشته طب، رشته الهیات. بعد به مرور این رشته ها در شهرهای دیگر، یعنی علاوه بر اکسفورد و پاریس، در شهرهای دیگر شروع میکنه به ایجاد چیز شدن، مثل احداث شدن. همه جای اروپا کم کم تا دو قرن سه قرن طول میکشه، همه جای دانشگاه داره که به جز دانشکده الهیات، اون دیگه یکی بیشتر نمیذاره، کما مرکزی. بقیه طب، دانشگاه طب در فرانسه چند جا هست، در ایتالیا تقریبا هر شهری دانشگاه طب داره، حقوق همچنین، این چیزهای عمومی هم همچنین، هنرهای عمومی که در واقع من دقت کردم اون عمومی امروز اگر بخوایم مقایسه کنیم یه مجموعه ای از دانشکده ادبیات و دانشکده علوم، یعنی اون چیزایی که عمومی تر، ولی حقوق که حقوقه، اون وقت چیز هم طب هم که طبه و الهیات هم که معینه چی. این تقریبا سرنوشت این دانشگاه. استادهای خیلی بزرگی با اینا در دانشگاه ها پیدا میشن که دو تاشون باید نام ببرم، یعنی یکیشون یه آلمانیست به اسم آلبرت کبیر. آلبرت کبیر یک استاد آلمانیست که با شخص پاپ هم آشنا بوده، در فرانسه زندگی میکرده، مسئولیت دانشگاه ها رو به عهده داشته. این فوق‌العاده باسواد، مثلا یه چیز استثنایی است، ولی خیلی فکر عظیمی داره، خیلی فکر آزادی داره، به دانشجویان هم هست این باور نکردنیه. نگید که ابن سینا مسیحی نیست، مسلمانه، برید بخونید ابن سینا بخون. کی میگه که نباید کتاب غیر مسیحی خون؟ راجب گیاهای طبی کار میکن، راجب مهاجرات، یعنی رشته هایی که اصلا اون در اونجا نبود، مهاجرات پرندگان کار کرده که اینا چجوری مهاجرت میکنن، از کجا میان، اصلا باور نکردن نیست. اون وقت جز مطالبی که راجب خداشناسی میگه، میگه همه خدا رو فقط از روی گفته هایی نوشته هایی که نباید شنا، همین مهاجرت پرندگان نگاه کنید، این خودش دلیل بر وجود خداونده که مواظب مخلوقات. خیلی خوندنیست و درخشانه، در خودش کتاب فلسفی به اون معنا نداره، ولی تقریبا گرایشش در حدود ابن سینایی، شاگرده بدان، این شاگردانه خیلی بزرگی رو پربرونده، توماس اکوین. در ایران بعضی کتاب ها فقط اکویناس نوشته، اکویناس یه محلیه در جنوب ایتالیا، در سیسیل، این اهل اونجاست، از یه خانواده خوبی بوده، اومده پاریس شاگرد چیز شده، آلبرت کبیر شده، خیلی زود روش کرد. این شخص توماس اکوینی به اندازه یک کتابخونه اثر داره،
حالا یه عکس تا به اصطلاح مینیاتور ازش هست، یه ذره فربه. من سر کلاس برای اینکه بچه ها رو بخندونم گفتم میخورده و مینوشته که فربه اصلا، یعنی معلومه کار دیگه نمی کرده، اندام میخورده و هی هم دارم مینوشته. اینو البته کلیسا مقدس اعلان کرده، توماس مقدس، ولی آثارش درخشانه در نوع خودش، متکلمه یعنی دینی. یک کتاب دارم از دوره جوانیش، اینو باید روش تاکید بکنم، درباره وجود و ماهیت. یک کتاب هست، عبارت اول کتاب اسم ابن سینا، سطر اول اشاره به ابن سینا. اینا ترجمه های این خودش یه بحث دیگریست، ما ترجمه ها که بوده ابن سینا رو میشناختم. این سطر اول اسم ابن سینا میاد و گرایش ابن سینا این دارد، اگه خوب فکر کنید، اثبات وجود خداوند که میکنه، بعضی از استدلالاش با اسم از ابن سینا گرفتش، نه همش. اولی از ارسطوس علیت، سومی به نظرم پنجتاست، سومی به نظرم از ابن سینا است. وجود و ماهیت، ماهیت به خودی خود نمیتونه وجود داشته باشه، یه وجود دهنده لازم داره، واجب الوجود. حالا من بحث نمی کنم، اینا مسائل کلامی است، من نقل قول میکنم به روایت تاریخی. ولی همین من عقلانی کردن دین ایمان یک خشونتی رو در روم به وجود، یعنی اگر نتونی ثابت کنی پس معتبر نیست دین، این صدمه میزنه به اعتقاد. و یک کسی که اسمش سیجر باروانده در سال اشتباه نکنم، من دم درست میگم 1277 من اینا رو شکایت میکنن که این ارسطویی فکر میکنه، ارسطویی که اعتقاد به مسیحیت نداشته، ارسطویی فیلسوف مستقل خارج از دین، معقول رو فکر میخواسته بکن، این زیان میزن. اینو میبرن ایتالیا که از خودش دفاع کنه، آقا تو چیکار داری میکنی در دانشگاه پاریس، چیکار داری میکنی؟ سیجر میگه من وای میستم دفاع میکنم، من این عقلیه بحثای من. بعد میمیر، به روایتی منشیش کشتتش، به روایتی در روم سر به نیستش کرد، ولی زنده بر نمیگرده. این هست تو تاریخ هست. سیجر، سیجر براباند یه منطقه است در بلژیک، هستش بلژیک، سیجر اهل براباند، سیجر براباند. این در اون سال توماس مرده بود، میگن اگر زنده بوده اون را محاکمه میکشنده. درست سال همز 75، سال 1275 میلادی تو کتاب هست، سال محاکمه فلاسفه هست، فلاسفه رو میارن ردیف میکنن به سبب سیجر، این گناه سیجره در واقع که همه رو برای چیز کرد که شما بدعت گذارید و از اون حرفای جدیدی میزنید و دانشگاه ها رو، ریاست دانشگاه رو عوض میکنن، افراد دیگری رو میارن. و همون آخر قرن 13 که دانشگاه اول قرن 13 شروع شده، آخرش دیگه از اعتبار میفتن، دیگه جور دیگه میشه. قرن 14 اون سهمی که دانشگاه در اون دوره آخر 12 و تمام 13 داشتن دیگه از بین. در دوره تجدید فرهنگ غربی، حیات فرهنگ غربی یعنی قرن 15
و بعد 16 و بعد 17 از نو دانشگاه های نوع دیگر با به اصطلاح سردوه های دیگر و با احکام دیگر بنیانگذاری میشه که میشه از جدید دانشگاه های از جدید که از قرن 17 به بعد به علوم تجربی اهمیت خاصی میدن. فلاسفه در قرن 16 هم اوایل قرن 17 هم افرادی مثل به اصطلاح بیکن، فرانسیس بیکن به وجود میاد که فقط میگه اصلا علم یعنی رسیدن به قدرت. منظور از تحصیل علم نیست که شما درباره مطالب اطلاعاتی داشته باشید، باید قد به قدرت شما رو برسید. دانستن حقیقت مطرح نیست، پیدا کردن قدرت. این خودش یک بحث خیلی خاصی که فرانسیس بیکن اقدام کرده. در انگلستان این چیز شده، در فرانسه دکارت هست که روشش فوق‌العاده است، روش عقلی داره. حالا من این بحث نمی‌کنم، فقط یک چیز میخوام به شما بگم. دانشگاه‌ها ماهیتشون عوض میشه، یعنی اون حالت انزوا و صومعه نشینی و اون حالت به اصطلاح ترک دنیا، اعتکاف و انصراف از زندگی روزمره اینا از بین میره، حتی یه جنبه تجملی پیدا میکنه. حتی در انگلستان به خصوص اگر به طبقه اشراف تعلق نداشته باشید، اگر پول کافی نداشته باشید، اصلا نمیتوانید وارد دانشگاه بشید. در حالی که اونجا از آلمان پا برهنه خودش میرسون پاریس و چیز میکرد و دانشجو میشد، طلبه میشد، یه هرچی. حالا من دیگه بیشتر از این نمیگم، خیلی بحثای دیگری در اینجا هست که من بیش از اندازه برای جنابعالی خلاصه کردم، ولی یه مطلبی رو اینجا میگم. پاریس که مرکز دانشگاهی حساب میشد در قرن 13 یه چیز عجیب بخوام شما میده، در ایران شناخته شده اون موقع. در کتاب جامع التواریخ رشید الدین فضل الله که اسمش جامع التواریخ اومده، در شهری به اسم باریس به جای پاریس با بی با پی نداره عربی بشه، باریس مراکز تعلیم عالی هست با طلبه های خیلی زیاد. یکی اونجا اومده، یکی در تاریخ ابن خلدون که همه اشاره میکنه برازی با دانشگاه. یعنی تا این حد اون موقع اینا شهرت داره. حالا من فقط این یه اجمالی از سیر جریان گفتم. از مدارس شروع شده، از اسکولا و به یونیورسیتاس رسیده. در ایران من بعد قرن 19 اینم بگم چون مربوط به ایران میشه، قرن 19 وقتی ناپلئون میاد روی کار، دانشگاه های متداول فرانسه رو قبول نمی‌کنه. میگه اینا جوابگوی نیازهای ما نیست. دانشگاه جدیدی رو احداث میکنه به اسم پلی‌تکنیک. پلی یعنی کثرت، یعنی فنون مختلف. بعد در ایران وقتی که دارالفنون باز میشه، اون لفظ پلی‌تکنیک میشه دارالفنون. نظر به مدرک هستم، من از خودم نمیگم، مدرک هست که در وقتی که میخوان در ایران زمان ناصرالدین شاه دارالفنون رو درست کنن، نظر به پلی‌تکنیک ناپلئون که مردم بهتون نشون بده. یک کتابی من میدارم، اینا این کتاب من خودم دارم، از چاپ سنگی از کتاب هاییست که در دارالفنون چاپ شده
راجع به فیزیک. مقدمش یکی از این استادان نوشته، اونجا نوشته در پولیتکنیک تو پارانتز بین العلالین دارالفنون، این دوتا رو پر هم گذاشته که یه یه یه